وقتی حضرت ابراهیم که خیلی عمرهای دراز میدیدند با یکی از زاهدان، با یکی از پیروان خود در یک بیشه نگه روبرو شد و گفت ای امت ابراهیم، گفت حضرت ابراهیم خطابش کرد ای پیرو ابراهیم، خانه داری که ما با همراهی تو در خاندان تو رفته مهمان شویم. این حضرت چی گفت؟ و حضرت ابراهیم گفت عمر من، گفت چنان عمری درازی نیست که من این عمر را، گفت فقط و فقط در عمارت کردن صرف کنم. گفت ای پیر، گفت ای پیرانسال، ای مرد، ای موسفید، چند سال عمر داری؟ گفت 400 ساله هستم. 400 ساله هستم، لکن عمر من نه آنقدر عمری هست که من اینه در عمارت و فقط در بنیاد دنیا صرف کنم. 400 ساله عمر. همین حضرت مولوی در نظم در آوردن با آخر وقتی امتهای احمد حضرت ابراهیم به سوی همون پیرانسال 400 ساله گشت و چی گفت؟ با آخر وقتی امتهای احمد با عمر اندک معمیر بیحد، ای پیر، گفت ای امت من، ای پیروی من، فراموش نکن، گفت یک احمد گفتگی پیغمبر میبراید، یعنی محمد است. امتش بسیار عمر قلیل دارد، بسیار عمر کوتاه دارد، لیکن معمیری به حد دارد، عمارتی بسیار دارد. با عمر اندک معمیری به حد، با عمر 20 و 30 و 40 و 50 کنن معمیرهای خوب رنگین. عمرهاشون 20 سال است، 30 سال است، 40 سال است، 50 سال است، لکن چنان قصرهای دبدبناکی میکنن، بسازن قصرها در اوج رفعت، با باغ و بوستان، ایوان و مسند، چنان قصرهای میکنن که آشیانه هاش دیگر حساب کردن نمیشود، چنان باغهای آراسته میکنن که دیگر حد کنار ندارد. تو با عمری دراز 400 سال نکرده کازما، ای پیر خوشحال، تو 400 ساله مردک، 400 ساله عمر داری، چرا یک خانه برای خود بنیاد نکردی؟ لیکن این پیر دانا و پیر خردمند بود. پسو ابراهیم چی گفت؟ تبسم کرد پیر آمد به گفتار، قسم بر ذات آن دانای اسرار. اگر عمرم چو امتهای احمد، بودی من کردم در سجده مسند. و یک سجده بکردم من تمامش، به روز حشر میدادم سلامش. اگر عمر من 50 ساله میشد، 60 ساله میشد، قسم بر خدای تو ای ابراهیم که من بر یک سجده بودش میکردم، با یک رکعت نماز، با 2 رکعت نماز بودش میکردم، با سلام همین نماز در قیامت میدادم. از این خاطر مولوی گفتن نزیبد کس به این 2 روزه فرصت، گذارد طاعت و سازد امارت. نمیزیبد، گفت برای بنده مؤمن نمیزیبد که فقط امارت کند و طاعت خدا را یک جای دیگر بسازد.